الو. بله. الو سلام علیکم. سلام و درود. بچم صد آفرین بر شما، صد آفرین به او سری که قصخانه باید پس بشنویم. ما یه مادری انا 65 ساله. مادری واقعی بگین یک بار، مادری واقعی تاجیکستانی. مالی بچم خیلی خدا کنه که انا از همون مادرهای صاحبی دلسوز این وطن باشین. انا بفرما اپا جان. انا صاحبی دو فرزند امی تلفن تا گوش کردیسم بچم. انا امی مسئله مکتب واسه گپ زدین معاش میگین. ما حاضر خودم باید صاحب نفقه باشم، خب نه که ای سببی انا وضعیت معیوبی دارم و فرزندم حاضر باید بخونه دانش بگیره. ای طلب معلم که با ایش پول بیار، با اوش سوم بیار، انا ایش که اوش که انا فرزندم میگه اوچه من نمیخوانم دیگه مکتبه. مرا روی که یگان جا میرم کار میکنم اوچه من ترا نگاه کنم. انا معارف نگاه میکنی میره میگوی مراجعت کنم، میره میبینیشون رئیسا را خراب با دافری با دویم باره رفته مراجعت کردن، میبینی شکم باشون بخشش از زنکای عامله در شکم باشون غفص گلستکاشون به خودی بالای شکم با از نفاشون پایون کتا گب میزنن. اما حقوق همی مکتب تحمینات ندارن یا که از طرف معارف همی مکتب چون تحمینات ندارن. شما در جای کار کردین مادری عزیز طول این سالها؟ ما از سال 91 از همون سالای از 85 انا دیپلمی معلمه اختصاصی سنی تا مکتبی را گرفتگیم. کار کردین از بعد همین یعنی تا امروز؟ تا امروز ما انا از سال 91 ساحه کاریم پر سر شدگی تا 2015 را. از سببی که دخترم معیوبیت سنی 15 در آمده یک فرزند دارم. حاضر ما با معاش همو دخترم با پنسیه همو دخترم 285 زندگی دارم. ما او سوما میگیرم نیمشه برای انا سوی جدا میکنم، نیمشه برای آب جدا میکنم. مادر جان یک دقیقه با همو مادری که آزی سخن کرد نگوش کردم. اگر ای بام شود سری ما سفیده بچه من نمیتونم گپ قبی زده با اون مادر ما لعنت میخونم. اما 600 سومی که تو میگیری آزی من اینا با امو زنگ مراجعت میکنم روها تا 600 بار سیاه کنم که تو در امو پول خوبچه آرده گرفته میتونی، روغن گرفته میتونی. برای چی مکتب از این قد آدمانی چی طلب میکنن که سوم بیار درد ساز کنیم، سوم بیار تیریزه ساز کنیم؟ آیا که مخدم معلومات عالی پره هم نداشته باشم؟ به هر حال میفهمم که هر سال معارف برای مکتب باید پول جدا کنه، مادامی که مکتب دولتیه یا برای رنگی مکتب شخصی استفاده میبرن مکتب را. واسه ما بسیار سخن کنم و هر که بچم خیلی سین سالم به هر جای رفتگیه ترس از آن دارم که با تق تق درم نشوه و همین فرزندی معیوبیت با بالای یگان کس سوار نشوه. دیده باشین بسنده است اپای عزیز. من خیلی سپاس میگم که واقعا لعنت به امو زنه. سلامت باشین. باید او این گپ نمیگفت، او معلمه میشد که این خیلی گم نمیزد. او معلمه نیست، او با او سین نیسته. اما روحا تصیح کنم قطعه همون نیم قبچه لینچه که گرفتی و همین سخنو را گفتی با 600 اجاز زندگی کده می شود. زمستان آمده سیمون در غمی اویم که با ذخیره زمستان یک چیز کنیم 1 کیلو شکر ما برای گودک کسلیم خریده نمیتونم. بیارم و 600 سوم کار میکنی میگوی بچه دارم ای خیل دارم. نه بچه دارن نه ایچی. اولی سوخته در دلش نداره اومده یا بچه نداره یا خیلی گپای کته زد. سلامت اما باشه. التماس امی بشنون ما مثال یگان چی نداریم و امی اقلا تاجیکستان امی مرده گپ زد ای همه باید همین وطن ما ای
کوی نمک داریم. پخته های زمین ها همه پری پخته بودن. زواد و فابریکا بود، زواد روغن بود، زواد شیر بود، زواد خیش بود، میوه و همه جای میوه تاجیکستان همه را پر کرد. صد افسوس در تلویزیون میبینیم شون، در بازار میریم نرخش در آسمان چشمون میجقه میگذره میریم. بله. برای چی که نرخ نوا همه در زمین غلطنگه، در بازار میره گوشت میگن فرزندا گوشت نمیبینن. ویتامینی که چیزی که در تاجیکستان است فرزندای ما بسیاری نمیخورن. سلامت باشید. مراجعه میکنی یک جدا ای بچم امی بلگاتی کارکگی خم بلگاتی امی کسلی من موچه میگه مادر رنگ تو میلیون میلیونه کدامی شما را دستگیری کنیم. بله واقعا او تلیز را نگاه میکنم او بینایی که در آسمان خزاندهیش ما معیوبیت دارم، جایی ندارم که معیوبیت مبرم بشم تازه کنم. عوض میخوام که در یک تیمم ما باشم در زمستان همی کسلی ما بشم، یا که او طرب خانهایی که فسانن عوض میخوام که در اون یک میتونسته باشم برم بدرم یک راحتی اموجه را ببینم. بله دیگه چی بگیم عرضی مادرها، دیگه چی بگیم بچه. راست او مردکایی که دشمن میکنن لعنت به او مردک. او شکمش خوگ واری دم کدگی میزه که خره بخود تو بدم تری سخن میگوی تو. او برنامه شما صدای مردم از زور میاد تلفن میکنه گپ میزنه اوی دل مردم دوجه سخن میبرویه. تو امروز در طرب خونه ششته خوب گوری خورده و بعد برو آمده مردینگی تا در بالای آدمای دیگه میبینی. پیشی من در باشه من خدای تعالی طلب دارم اما تیاق علی را پروردگار در دستت بته بچم، شمشیری اما علی را در دستت بته اما چند که میتونی اما دستات نشون میتی با اما دستای سفید زدن بگی یخیل مخلوقی حرام شه یخیل کتخری حرام شه. سلامت باشی. چیکار کنم با پیش در بیام چیکار کنم میفورم این کسلی ما بگیرم ببرم برم ای وطن جای دم فرزند نبینم سیر باشه و پشیده باشه و دانا باشه و برا باشه و دانشش پس برای ما بگم وطنم هم جای. برای چی بچه من میگریزن میرون در روز روسیه چند ساله مادر زن در روسیه 5 سال شد فرزندش نمیبینه گرسیده خواه نمیشه. همون مکتب های عالی شد، مکتب های میانه شد، مکتب ها کارخانه شد معاش ساز تامین کنه خلق شروع کار کنه زنها را خرسندیشون نبین مقصد مادر عشق چشمش نبین. تشکر زیاد اپی عزیز. سلامت باشین. تشکر. زنده باشین. شما صبر جمیل طاقت میخوام بچه. سلامت باشین. خدا سلامت باشین. آباد باشی. زنده باشین. این است مادری واقعی ملت. واقعا این است مادر. این است از دردی از تاجیکستان از درد گپ میزنه. جای همین حرفای من همین مادر من عکس عمل نشون به تمالی میگه شما فقط نفرا رو قبول میکنه که از خود تماشا گوش میکنین. من کی جای همین حرفی مادر رو بگم مادری عزیز دروغ میگی. واقعا آیا همین مادر با همین 270 یا که با 600 سامانه که فرزند این ملت معاش میگیره میتونه بر رستوران بره؟ میتونه به باغ بوتانیکی با باغی نمیدونم با پارک بره، میتونه به کینو بره، میتونه به کنسرت بره، میتونه تماشا بکنه، میتونه خارج بره، میتونه استراحت بره. آیا میتونه گرچشمه و سیاه چشمه و تون چشمه و نمیدونم 10 جای تماشابینی و جای استراحت. آیا یک مادر میتونه بعد از 20 سال زحمت در ساختار دولتی در معارف در نمیدونم سود و پرکرار و شهروی و نمیدونم خیابان روی و خب رانندگی آیا بعد از این میتونه بره و یک روز رستوران یک غذا بخوره؟ جای حرفی همینه من بگم نه دروغ میگی مادر. گیجاشا بگم مرحمت کنین. اینی است اصلی مادر. مادر باید اگر میبرومد با همین اصول هر مادری که میبروی از رحمانوف دفاع میکنی به خدا حلالت باشه، ولی
حقیقت رو باید گفت. با 500 سوم به 1000 سوم معاشی که امروز میگیری نمیرسه. بعضی نرخایی که در اروپا است من قیاس میکنم از تاجیکستان دیده ارزان تر است. باور بکنید. بعضی موادی لازمه درجه اولی که هست از نرخ نوای بازار تاجیکستان ارزان تر است. میفهمید؟ لازم نمیدونم که برام کامera بکنم باشه نشون بدم این نرخ، ولی من میگم بعضی چیزا ارزان تر است. اما معاشش از زمین تا آسمان فرق میکنه. حتی یک ساله معاش آموزگار یک ساله یک ماه معاش نمیشوه. میفهمی؟ این همین زنی که میگه 600 سوم نفقه میگیرم نمیدونم با چند ضربش زنم با قیاس بکنم که چند ساله معاشش چند ساله نفقهش با یک ماه معاش یک خارجی میشوه. حتی یک ساله نفقت معاش یک ماه آموزگار قزاقستان نمیشه آموزگار یک قزاقستان. میفهمین؟